بده خودش جون بده خب با چیزی نزنی تو سرش. نه تو سرش. ها؟ بیخنا با بیشتری نمیذارم. گفتم بعضی با چیز میزنن تو سرش. بیا ولی رو بسیار. بیا ولی رو بسیار. کلش کرده کیا. دقیقه بدم کمان دقیقه شما با. این بدنش چی خورده؟ به جای دیگه مایه جمع کاره. جان. کم بده سپیا. محمد اوسع بده وسیله دو نفر وسیله دو نفر بودم بعد من کیه چون این قاشقه چیکار میکنه؟ این سیاهیشو برمیداره. آها سیاهیشو. آره. اوجه زغال تقویه باید چوی زغال درمون نادبانی خاموش. خیلی محبت کردی. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. بجا سلاعدين حلوة سلام كاكي جيان سيزده خب برام بارم حساب کن چقدر میشه؟ عزیز منی خدا برکت بده. باشه یه دقیقه یه پرس برنجم برام بزرگ آره. نوشابه قوطی داری، نوشابه چی داری؟ یا گودویست هیدری هم یک لیتر گودویست باوی میمونه خب اول چوار سه یه نگه مرادی چنه؟ یه گودویست نه والله این چند درجه No şabegi.
زرد بذار. این دو تا جلوی آماده میشه. اصلش این سسه که این راز این تمومه؟ آماده است دیگه الان اومد خالی کردن. آره. اویش دانشوار نخرگه. اوی بخجلی.